آبادی، سر و داغ از افیون آگاهی، ولی دریغ از یه نقطه مشترک بینمون سر مفهوم آزادی. حتی اتحاد امروز سر گره خوردن نخ بادک آزادگاه چپاول. این سالها خزان بانگ از آن سر میره پایگاه چپا. وردشون آیات، صلوات ملکشون آباد، جاده و پل بینشون آزاد، واسه ما مهرشون آبان. شاهد باش رو دیوارا رد گلوله، جیب خالی ما خرج قشون منچه کشون. قنات خالی واسه یه دستای صد قانوته، تو چند جنونه یه ننگ دونونه. دلم پر میکشه تنگ غروره، هر جور بگم افته که تاریخ ما به ستم قفله. میپیچن واسه ملت نسخه کامو باز کنی که زهر رو بدن خورده. تو هم ای که حتی خیرت جرم من به معنی سکوتم دلم قرصه. این خون تازه جوهر پیش گفتار قصه است و فریب عداشو نخوری که داره هر دفعه همدن پایین میبره ضریب خطاشو. دلیل بقاشو مساوی باخته همه، به جا این که به سر سبز این ملت صبور تاج بزنه. از پاشون خار بکنه، ساچ به تنت میکنه پاشنه درت. انگار غرق لذت از ذوق آتیش و خاکستره. تو خواب یه زنه که صداش به گوش من میاد، یکی گفت بمون به جنگ قیام، یکی گفت به زور به کم بیا. اون بیرون صف جلو ارباب دلاراست، آرمان سر همون دلاراست که ما این ور درگیر هجوم صفریم، تحریم و سرود نفرین. حالا ما عدد کدوم فکر؟ اون فکری که نمیشناسیم جلد عوض میشه جز توش هزار برچسب. پرسش گل پوچ کدوم پرچم یه جنبش شلگودتر از اشک زن و قررش پرشورش که خود سوز میلاد اون روزه که جا گوله میباره کل بوسه. سنگین سر از این ننگین زهر، از جو حاکم و تمدید صبر، از ضبط ساکت و تبلیغ زرد، مغز فاسد تدوینگر، از حرف شاهد اصلی که مفبر شد به منافع کسی. اون صفحش رو به خون ما تزیین کرد تا دلش ترکید زنجیر زد از میون جمعیت. همه چار ستون ها لرزیدن، اما حتی انگیزه همون غم انگیزن. تنش رو کوبید رو خاک سر، برهود که روزی باد سبز بود. دارم به کامل مرد گیرم نمونده دیگه نایتر. به مصلحت خود به دختر بی حجاب گفت مهم اینه دلت پاکه، مهم حفظ خاکه، مهم به هم رسوندن نقاط اشتراک. گفتن حسار پختن وعده دیار انسان خوشبخت، باز میان حسار قدرت ما شدیم پیاده نظام دشمن. فشار دشمن رو منه با چرخدندش، به شما که رسید بد نگذشت. اون خون که میکنه از رگ نشت فرزندیه که دیگه بر نگشت. تکرار شد تکراری نه، منو به حال خود بسپارینم. اسما میرن تو مسیر ریل میندازن، اشکا برات سیل میسازن. این نسخا بی دوامن صرفه ها بی امانن. حتی در رفت سوار ماسکم شاید صرفه صدا رو باز کرد. لگد مال نیمه جان زیر پاشون، به تقلا به نجات میگه آشوب. میره پاچوب خون سرا زیر پا جوب، سراسیمه واژگون سرابی نقاب شد. نماد دین عناوی نماد دین لاف روشن فکری برا چینه. پرواز پراچیده، اینا رو هم عمیقا خراش میده. بازی گرگو میشه لطفی که واسه قوم و خیشه. تو خالی نمیتونی پر کنیش، کرکریش از جو کرکریشه. دیگه فردام به درک بذار لااقل حرفامو بزنم. خاکشو خوردم تعصب کشیدم، کجا باز تعصب بشینم ها؟ من که بی پایانم، این که آیا میرسم آیا نه واسم مهم نیست. من آزادم از جایی بخونم که وایستادم. یه راستگوی مزاحم سر به هزار چاپلوس نخاله. قطر اشکان بارون سوال، مقاومت اولین قانون ثبات. حسرت من نوشته ی رها، این خون است نه جبهه جهاد. تنفر دارم از تماشا دادن ملت و غم این چهره به جهان. تو چشات بسته از واکن بنگر به این پیکره بیدر و پیکر. به این غفلت از صحبت ملت، اون دقت تو بردن پیگرد. سر این خبرها همه ندا میده، یکی از نفرها کمه. بار سنگین کمرها خمه، این آدم نیست برا دمه. ایران شده همه جا مزه خبر، غافل از بطن لحظه خطر. وعده جهنم قلب زنجیر زد تا دلش ترکید زنجیر زد. پشت مثل بود، جاری مثل بود، سرکو مثل صرف، لخته مثل بود. خشم معتبر، نامردا دستشون تبر، نامردا دستشون تبر. Enemy
اینو با دل بیقرار نوشتم واسم مهم نی دیگه حاصلش چی درات. میخوام محشم تو افق لب ساحل بیکران، یاسر خودم باشم و سایر دیگران. چه خنده بر روی چه خم به ابروی، پا بده ظالمی یا برعکس نه. به صرف مظلوم یه سری لودن، سری شدن به لحن دستوری، یه سری کودن مثل کودن زیر درخت مصنوعی. این ترازوها میزونن با ابروت، تو کتت نره فرو میکنن تو پهلوت. زیر سقف گردون از ترسم جرأتو بدوش، عبور کن جامو بگیر جرأتو بنوش. من یه رخ جنگجو که روحش کم جونه، همچون میله یه مذابی که خودش خم شد. عدل و داد به لحن چکش به شرط سرکوب، حتی اینا میخوام به جا خلا بذارم کپ مرگو. رد کینه پی فتح جانشین، تو راه اتحاد واسه هم فتح پا کشیدن. تلنگر برام از توهم درام که منفعل و فعال، اینجا فقط تفاعلگران. اگه خبر دامه داره چون کشش دید، حرف مفزم بهونه دست منکرش میده. واسه چقدر مهمه که این خواب تو آشوبه، اینا دلاشون در رد کمد آتوهاشونه. این ناتوها کارشون فقط بذر نفرت کاشتنه، واسه کیف ملت کیفر خواستن. تنها راز بقاشون مربوطه بدن بازدمت، مهمتر به دست آوردن نگه داشتنه. ابرو سوختم، نگاه به صحرا دوختم، نه حال قد کشیدن و قد کردن به خاطر شکفتن. اون که رویاهاشو گم کرد تو بیراه های منتر، این جاده ها بی بازگشتن تا دم دیواره های غربت. باد خشک سرد، ماه پشت ابر، به باغ مشرفم دستو به جیب تو این روند فرسایشی که قراره فقط یک رونده در سایشی ما ابزارشی. چقدر باغبون بد چه ترسناک، نمیشه حرف عاشقونه زد یه محوته که عجیب ترین کار ابراز محبت. به مجرد خشونت همه چی مرتبه، مجسم تنها با همه قهر آغوش. بهانه کافیه تا یه قطره بارون شه، بذر تا خوشه عزم تا کوشش. مغز باهوش نیست فقط قلب خاموشه، میباره تگرگ رو سرمون جا تبر رو تن چوب. کسی گل نمیکاره نبینه لگد شدنشو، به حسرت دوختنمون از آتش سوخت لبمون. یه مسافر مجبور مثل قفس تو چمدون. بهارتون تو خزانه، ما بهارمون تو خزانه. بی احساس مون کلید زندان گم رو پلکام خون. دوباره قصه تکرار شد، بسیار خوب اصرار کن. گفتی سطحی بود اخفال شد، تو دیگه عمق ما رو به خودمون بسپار. اگه الان رو سطح آب دنبال جلیق نجاته، چون خونه امید شماغ گرداب مون. تنور فتنه داغ ما بین اتفاق، این چند تا بیت به عنوان پی نوشته باغ. دیره یا زود این درکم از جو حاکمه، یه بهت زده جوابش یه لب ساکته. ابرو سوختم، نگاه به صحرا دوختم، نه حال قد کشیدن و قد کردن به خاطر شکفتن. اون که رویاهاشو گم کرد بیراه های منتر، این جاده ها بی بازگشتن تا دم دیواره های غربت. ابرا می سوختن تمام شهر، پرنده ها یه شعله ور دارن از اون بالا میفتن. اگه به سوخت دادن بود من و تو حتی دیگه نیست باکمون. زیر همین آسمون وقتی کی به سوی میگریخت، تو اونی که منتظرم ایستاده. شب کور یه بارم این ور بوم، بزا زمین چمدون کنارم این همه دور. خونه منطقه ممنوع، خود منظر مفهوم. کل دفتر من سوخت، همه ناقل خبر من سوخت. اینا پاچیدمون تو بغلم باقی بمون. میتابی تو عمق شب تار، اونچه تو بخت غم باغ. برد درون من تن داغه، گوش زبون من کر و لال. روح سبکتر پرکاه، روی من و لب یار. دو آتیش این قبلنا، قالیچه بین چمنا. خالی شقیر کمرا، نبازی چه سیل خبرا. چه تقلایی لا تقلا، جدلا زیر جدلا. با تبرهایی که اتلان، آشیون کلاغا رو دکلان. همه امیدمی تو هوام دم تو میدمید، پی بهانه بر رویدنی. فدای لب بوسیدنیت، نوای قلب تو سینمی. تو قامتی که اسیر، سرمو به دامنت بپذیر. نجابتت چه اصیل، لطافت یه نسیمی که میوزید جاری ریتم. بیان پیال بادی شیم، ببین زمین زاویه دید میشه از الان تا ابد قافیه چید. تو این پیچ تند گیج کن، کسی چه میدونه که چی میشه. حکمی بارید خونه تاریخمون، تو بغل من باقی بمون. دیگه پلا ریختن، امید واهی عذابو میکنه طولانی تر. این سکان لق افتاده توی طوفان سخت، میذارم استخونلای زخم محو تماشای موهای لختت. تو این حصار تنگ به بار سنگ، هر طوری بشه کنارتم. یکیه هنو دیوار تکیه،
لای سنگ و دلیه اما نمیده بیگانه ملیت. صدا عربده از دور، نوک اسلحه دستور، رای تبرع محکوم جاری علبت هزیون. چراغا رو شکوندن و خاموشی زدن بدون واکنش و نظر. شدیم فقط تابوت کش خبر. اینا میخوان نابود بشه بشر. تو دیگه برو ما گوشتو نبند. منو با بوسات بخواه تو دلم محفوظ جایگات. بی تو کابوس خدا این چرا نمیمیره این دقیقا برو لابی بینم. سر و بدتر گلوله داغن داده تکیه به ستون لاغر تا بستن دکون آخر. جواب گندید تو لپ داور روان درگیر دروغ باور. تو پت با این دمیج نبود تو میزش مگه فوق باغن نکرد